چندی پیش شاهدخت نور پهلوی، فرزند ارشد شاهزاده رضا پهلوی که این روزها از سوی برخی به عنوان یکی از چهره‌های امیدبخش برای نجات ایران از وضعیت کنونی و پایان سلطه جمهوری اسلامی مطرح می‌شود، در نشست دموکراسی اسلو حضور پیدا کرد. او سخنرانی بسیار احساسی و تاثیرگذار ارائه داد که توجه و احساسات حاضران را به طور کامل تحت تاثیر قرار داد. شاهدخت نور پهلوی صحبت‌های خود را اینگونه آغاز کرد: هر روز صبح که از خواب بیدار می‌شوم، مانند همه مردم گوشی‌ام را چک می‌کنم و دائما نگرانم که مبادا در کشورم جان بیگناه دیگری گرفته شده باشد. این نگرانی برای من سنگین است، زیرا احساس می‌کنم جامعه بین‌المللی کسانی را که به گفته او مسئول کشتن مردم ایران هستند رها کرده است. او ادامه داد که واقعاً نفسش بند می‌آید وقتی در فضای مجازی می‌بیند افرادی از داخل زندان تماس می‌گیرند و می‌گویند شاید این آخرین تماس یا آخرین پیامشان باشد و او نمی‌داند که آیا آنها زنده می‌مانند یا نه. او پیش از ادامه سخنانش به موضوع نام خانوادگیش پرداخت و گفت اسم خانواده من باعث می‌شود بسیاری تصور کنند پدرم شاه ایران است. اما او تأکید می‌کند که پدرش تنها برای رساندن ایران به انتخابات آزاد و تحقق دموکراسی برای آینده کشور تلاش می‌کند. او افزود که نام خانوادگیشان باعث برداشت‌ها و قضاوت‌های مختلف شده، اما خودش، پدرش و خانواده‌اش برای سلطنت یا تاج و تخت مبارزه نمی‌کنند، بلکه هدفشان تنها آزادی ایران است، برای مردمی که 47 سال از آزادی محروم بودند. او همچنین گفت که هرگز در وطن خود زندگی نکرده است. هیچ وقت در خیابان‌های ایران قدم نزده. خاک ایران را لمس نکرده و طلوع خورشید در ایران را ندیده است. به گفته او این انتخاب خودش نبوده، بلکه نتیجه تبعیدی است که به گفته‌اش از سوی این حکومت بر او و خانواده‌اش تحمیل شده است. تبعیدی که اکنون میلیون‌ها ایرانی دیگر نیز در سراسر جهان تجربه می‌کنند. شاهدخت نور در ادامه بیان کرد که با روایت‌های مادربزرگش درباره ایران بزرگ شده است. کشوری که در آن مردم شاد بودند، خیابان‌ها پر از رنگ، موسیقی، زندگی، فرصت و امید بود. او گفت در آن دوران به گفته روایت‌های خانوادگی‌اش صلح و پیشرفت وجود داشت و مردم از رفاه برخوردار بودند و منطقه نیز در ثبات قرار داشت. او افزود که این داستان‌ها برایش مانند افسانه‌ای دور بودند. افسانه‌ای از ایرانی که سرشار از فرهنگ، تمدن و عشق بوده است. او ادامه داد که با گسترش اینترنت و فضای مجازی روزانه هزاران پیام از مردم دریافت می‌کند که از او می‌خواهند صدایشان باشد. به همین دلیل به گفته او در کنار پدرش تلاش کرده است تا در کنار مردم بایستد و مسئولیت خود را در رساندن صدای آنها انجام دهد. او همچنین به سفر تابستان گذشته‌اش به مونیخ همراه با پدرش اشاره کرد و گفت در آن دیدار با افراد زیادی ملاقات کردند، از جمله والدینی که فرزندانشان به گفته آنان توسط جمهوری اسلامی کشته شده بودند و با اشک از پدرش کمک می‌خواستند. او افزود که صحنه‌هایی از گریه این خانواده بر شانه‌های پدرش را دیده است و حتی کت پدرش از شدت اشک خیس شده بود. او گفت این تصاویر برای مدت طولانی ذهنش را درگیر کرده است، زیرا به باور او مردم ایران 47 سال است که درد و رنج را تحمل می‌کنند. او در ادامه گفت هدف او و خانواده‌اش همیشه آزادی ایران و رسیدن به یک نظام سکولار و دموکراتیک بوده است، جایی که مردم احساس آزادی واقعی داشته باشند. او جمهوری اسلامی را یک حکومت عادی ندانست و گفت به باور او این ساختار شهروندان خود را سرکوب می‌کند، از منابع کشور برای تقویت قدرت خود استفاده می‌کند و مردم را در وضعیت گروگان نگه می‌دارد. او سپس به وضعیت اقتصادی ایران اشاره کرد و گفت ارزش پول ملی به شدت سقوط کرده و مردم تحت فشار شدید اقتصادی و در زیر خط فقر زندگی می‌کنند، در حالی که منابع کشور صرف حمایت از گروه‌های نیابتی در منطقه می‌شود.
او افزود نیروهای نظامی در ایران به جای حفاظت از مردم نقش سرکوبگر دارند. او همچنین به نام مهسا امینی اشاره کرد و گفت مرگ او باعث شد میلیون‌ها نفر به خیابان‌ها بیایند و جهان دوباره به وضعیت ایران توجه کند. با این حال به گفته او اعتراضات ادامه یافته و حتی گسترده‌تر شدند و مردم همچنان با مشکلات اقتصادی و سیاسی و اجتماعی روبرو هستند. او در ادامه به اعتراضات سراسری اشاره کرد و گفت میلیون‌ها نفر به صورت مسالمت‌آمیز به خیابان آمدند، اما با سرکوب شدید مواجه شدند. از قطع اینترنت گرفته تا کشته شدن معترضان در خیابان‌ها و حتی خانه‌ها. او مدعی شد که تعداد زیادی از مردم در این روند جان خود را از دست داده‌اند و حتی نیروهای امدادی و کادر درمان نیز هدف قرار گرفتند. در بخشی از سخنان او تصاویری از یک کودک 3 ساله به نام ملینا اسدی نمایش داده شد که به گفته او در آغوش پدرش در کرمانشاه جان باخته است. او این موارد را نشانه‌ای از نبود مشروعیت نظام دانست و تاکید کرد که مردم برای آینده‌ای آزاد جان خود را از دست داده‌اند. او سپس به نقش جامعه جهانی اشاره کرد و گفت برخی کشورها در حالی با جمهوری اسلامی تعامل دارند که به گفته او در زمان سرکوب و قطع اینترنت این نظام را نادیده نمی‌گیرند و در عمل با آن همراهی می‌کنند. او همچنین از بی‌توجهی رسانه‌ها به خانواده‌های قربانیان انتقاد کرد. در ادامه به مواردی از خشونت و سرکوب اشاره کرد و داستان‌هایی از بازداشت و کشته شدن برخی افراد در جریان اعتراضات را مطرح کرد و گفت این رویدادها نشان دهنده وضعیت بحرانی حقوق بشر در ایران است. او در بخش پایانی سخنانش خطاب به دولت‌های اروپایی گفت که باید بین مردم ایران و حکومت انتخاب کنند و نمی‌توانند در این موضوع بی‌طرف بمانند. همچنین تأکید کرد که آینده ایران از پیش آماده شده و به باور او مسیر گذار به سمت یک ایران آزاد روشن است و این تغییر اجتناب ناپذیر خواهد بود. در پایان سخنان خود گفت که هر انسان شجاعی می‌تواند مانند شعله‌ای در تاریکی باشد و تأکید کرد که هیچ قدرتی نمی‌تواند صدای میلیون‌ها ایرانی را خاموش کند. او افزود که اگرچه هرگز در ایران زندگی نکرده، اما همیشه خود را در کنار مردم کشورش احساس کرده و وظیفه دارد صدای آنان باشد. در پایان مراسم نیز شعارها و تشویق‌هایی در حمایت از ایران و خانواده پهلوی شنیده شد و برنامه با ابراز امید برای آینده ایران به پایان رسید. بسیار سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو همراه ما بودید. لطفاً از پایین همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنت هاتون از کانال ما حمایت کنید.